خب ما شما امروز از سی از بیسیک سی شروع میکنیم. صحیح است که وات سی و چرا سی استفاده میکنیم. گفتیم سی یک پروگرامینگ لنگویج است. ما توتالی دو نوع پروگرامینگ لنگویج داریم، یکی استراکچر پروگرامینگ و یکی هم آبجکت اورینتد پروگرامینگ. استراکچر پروگرامینگ اونو لنگویج های است که در اونجا ما باید دو ترم بر اسپسیفای کنیم که یکیش what to do و دیگر how to do. For example what to do یعنی کدام کار شما میخواین اجرا کنین، and how to do تمام د دیتیلز استپش برش میگه که در این شکل به این شکل تمام استپ ها رو برام اجرا کو. مثالش این است که مثلا در سی پروگرامینگ وقتی که ما میخوایم که یک اری را سورت کنیم یا در اونجا دیتا کدوات باشه و منظم بسازیم، باید برای از خودمون یک پروگرام نوشته کنیم که را سورت کنه. در آبجکت اورینتد پروگرامینگ لنگویج ها مثلا سی پلاس پلاس، جاوا و زیادتر لنگویج ها دیگه که آبجکت اورینتد هستن، فولی آبجکت اورینتد، اسپیشلی جاوا، در اونجا ما یک فانکشن داریم به نام سورت. در اونجا که اری را پاس کنیم اتوماتیکلی سورت میشه. یعنی برای ما این میره کلیر ساخت که what to do، کدام کاری که ما اجرا میکنیم رو بر ما سولو کرد. چه قسم اجرا کردیم مربوط ما نمیشه. سی هم یکی از استراکچر لنگویج هاست که ایده که در اینجا ما استفاده میکنیم از کد بلاک است. ما میتونیم از dev C++، از توربو هم استفاده کنیم، میتونیم که در ویژوال استودیو هم کدش نوشته کنیم، ولی ایده که ما استفاده میکنیم چی است؟ کد بلاک است. This is code block. You have already know the installation process. Next, right? Simple. So در اینجا کد بلاک ما شما وقتی که تازه کد بلاک باز میکنیم به این شکل یک صفحه برای ما شما اوکی، این یک صفحه میه. در این صفحه ما نمیتونیم که دایرکت اینجا کد نوشته کنیم، باید یک فایل کریت کنیم. صحیح است؟ میریم در فایل، از فایل نیو و empty فایل، یک فایل خالی میخوایم سیو کنیم. سعی کنین این نامش است. by default نامش چی است؟ untitled. کد بلاک ایده کد بلاک یک خاصیت داره که هر فایل را که کریت میکنین by default برش یک نام میتن. صحیح است؟ مثلا اگر در تکست فایل ما شما در نوتپد یک فایل کریت کنین، اتوماتیکلی فایلش تکست داکومنت میشه. تکست داکومنت 1، تکست داکومنت 2. در ورد مایکروسافت ورد اگر شما یک فایل کریت کنین اتوماتیکلی نامش چی است؟ نه اکستنشنش نه، نام فایلش نیو داکومنت، رایت؟ نیو داکومنت 1، نیو داکومنت 2 به این شکل هر قدر که کریت میکنین به اون شکل پیش میره. در اینجا هم بای دیفالت نامش چی است؟ untitled. ما باید این نام ریپلیس کنیم، سیو میکنیم، assume the desktop. در اینجا یک فولدر برش کریت میکنیم، نوشته میکنیم structured programming with C. Okay? Because C is a structured programming. در داخل از این فولدر فایل خدا سیو میکنیم. هر فایل یک اکستنشن داره. صحیح است؟ اکستنشن چیزی است که فرمت از اون فایل بر ما نشان میده که مربوط این کدام فرمت است، مربوط کدام پروگرام میشه یا به وسیله کدام پروگرامی میشه که اوپن شه و یا پروسس شه. مثلا یک PDF فایل اکستنشنش چی است؟ .pdf. یک ورد فایل اکستنشنش چی است؟ docx، رایت؟ به این شکل یا doc. از اکسل XLS به این شکل، از txt فایل .txt. از C هم چی است؟ .c است. ولی از C++ .cpp. اوکی؟ از C++ چی است؟ .cpp. بخاطر از اینکه پلاس در آیدنتیفایر ما شما گفته بودیم که ما هیچ وقت نمیتونیم که یک سمبل بدون اندرسکور به شکل آیدنتیفایر بگیریم، به شکل نام بگیریم. و پلاس is not possible. We have to use cpp. بخاطر فعلا که ما شما فایل که کریت میکنیم در سی پروگرامینگ است یا سی لنگویج است، باید اکستنشنش هم چی باشه؟ سی باشه. سعی کنید در پایین سیو از تایپ سی اور سی پلاس پلاس، یعنی یا با تایپ سی سیو میشه و یا هم با تایپ سی پلاس پلاس، مربوطه هر قسمی که شما میخواین. مثلا میگیم که اولین پروگرام است، رایت؟ هلو ورد اولین پروگرام است که ما شما میخوایم در سی را نوشته کنیم. سعی کنید اتوماتیکلی اکستنشنش چی شد؟ hello-world.c. This is the page where we have to write our code. در این صفحه ما شما کد خود نوشته میکنیم. هر کد را که در اینجا نوشته کنیم ما از طریق از اینی بتن که build and run است و یا هم میریم در build
بیلد اند ران یا F9 پرس میکنیم. از اینجا ما میتونیم که ران کنیم و بیلد کنیم. صحیح است؟ اگه کدام ایرور داشته باشه خب بر ما اتوماتیکلی در اینجا دا ایرور باکس در اینجا دا لاگز اند ایرورز اینجا سپیس برزاریم در این صاحب پایین ببینید اینجا اگه کدام ایرور داشته باشه اینجا بر ما ایرور نشان میده. اگه ایرور نداشته باشه میگه سکسسفول بیلد و پیش میره. گفتیم پروگرام ما شما دو بخش داره، یکی هیدر فایل است و دیگه چی است؟ مین فانکشن. دو بخش هر پروگرامی که ما نوشته میکنیم باید برش هیدر فایل بتیم و مین فانکشن ضروری است. What is main function? Main function is by default function. صحیح؟ یک فانکشن است که by default از طرف انوینتری لنگویج کریت شده که وظیفه چی است که start point پروگرام برای ما چی میکنه؟ مشخص میسازه که باید وقتی که من اینجا سر از این build and run کلیک میکنم صحیح؟ این باید بفهمم که من از اکزیکیوشن این پروسس از کدام لاین شروع کنم. در هر لاینی که فانکشن مین استارت شده بود از اونجا اکزیکیوشن چی میشه؟ شروع میشه. فهمیده شد؟ این ضرور نیست که مین باید لاین اول باشه. در هر لاینی که باشه پیش از مین ما دیگه یوزر دیفایند فانکشن داشته باشیم هم مشکل نیست. باز آخر ما مین فانکشن داریم. This is not a big deal. اوکی؟ یعنی وقتی که ما رن میکنیم همین کامپایلر پشت یک کیورد به نام مین میگرده. MAIN پشت از این کیورد میگرده. صحیح؟ در هر جایی که کیورد پیدا کرد از اونمون اکزیکیوشن استارت میکنه. خب اولین چیزی که ما داریم چی است؟ هیدر فایلز. معلوم میشه؟ یا تکست شکلان میسازیم؟ خب من از این تکست شکلان میسازیم. اوکی؟ خب نوشته میکنیم یک هیدر فایل hash include stdio.h. ما گفته بودیم که هیدر فایل پری پروسسد استیتمنت هستن. اونو فایل های هستن. هیدر فایل اونو فایل های هست که آلریدی شده پروسس شده پیش از پیش ساخته شده برای ما و شما. مثلا از فانکشنی که ما استفاده میکنیم یا از استیتمنتی که ما بلتن استفاده میکنیم وظیفه از داخل چی شده؟ کلیر شده. نام از این هیدر فایل ما هست stdio. stdio هدفش چی است؟ استاندارد. آی چی معنی؟ اینپوت و آوتپوت. یعنی تمام استیتمنت هایی که مربوط اینپوت میشه وظایفش تنها در داخل هیدر فایل شده اکسپلین شده که چی رقم وظیفه انجام بده. مثلا پرینتف با خاطر آوتپوت است. پرینتف خود ما فقط نوشته میکنیم پرینتف در داخل قوس برای دیسپلی میکنیم. چی رقم می کار اجرا میکنه ما برش گفتیم که به شکل پرینت کن. فقط گفتیم که برای ما پرینت کن. وظیفه از در کجا نوشته شده؟ در داخل stdio.h نوشته شده. و به شکل از طریق اسکنف وقتی که ما اینپوت میگیریم وظیفه از اون در کجا نوشته شده؟ اینجا. و بعدن که پیش رفتیم ما میتونیم که از طریق فایل اینپوت بگیریم و برای در فایل یک اینپوت استور کنیم. باز همه اینپوت آوتپوت ریلیتد استاف مربوط چی میشه؟ stdio.h. دیگه اینتیجر مین و فاینلی ریترن 0. خب این استراکچر پروگرام ما شما شد. همیشه که پروگرام نوشته میکنن باید پیش از پیش هیدر فایل برش بتن و فانکشن مین بادیش چی کنن؟ نوشته کنن. وقتی که میگم بادی هدف بازی است که از اینی قوس بادی از شروع میشه تا اینی قوس جایی که شده بسته شده. صحیح؟ This is the body of main function. هر پروگرامی که فعلا for now هر پروگرامی که ما نوشته میکنیم باید در بین از چی باشه؟ بادی مین باشه. یعنی به این معنی است که از این قوس شروع در بین از الا پیش از ریترن 0 ما شما باید تمام استاف خود را چی کنیم؟ نوشته کنیم. از این اگه خارج از این قوس اگه چیزی نوشته کنیم هم ایرور است و خارج از پیش از این اینتیجر هم اگر ما شما یک پرینتف یا اسکنیم بتیم او هم چی میشه؟ به شکل ایرور. تمام بخاطر از اینکه اون نمیفهمه وقتی که ما رن میکنیم اتوماتیکلی مین فانکشن اگه به میشه که یک پروگرام نوشته کرده باشین ریبیلد کنین رن هیچ مشکل براتون نشان نمیده رن میشه ولی هیچ آوتپوت هم بر ما شما بروی اسکرین نشان نمیده.
به خاطر از اینکه ما تنها استراکچر پروگرام چی کردیم نوشته کردیم دیگه پیش نرفتیم. این حال در این استراکچر ما شما اولین پروگرام خود نوشته میکنیم که بر روی اسکرین بر ما یک چیزی را پرینت کنه. یوزولی همیشه در هر لنگویج ما شما میخوایم که اولین پروگرام ما چی باشه؟ پرینتف در داخل کوتیشن. پرینتف نوشته میکنی، قوس میتی و کوتیشن میتی. در داخل کوتیشن هر چیز را که نوشته کنی او را برای اسکرین برتان چی میکنه؟ پرینت میکنه. مثلا ما نوشته میکنیم hello world. صحیح؟ اولین پروگرام ماست. اوکی؟ این حاله اگر ما سعی کنیم بیلد در اینجا پایین بیمین در این صاحب ببینین معلوم میشانه میگیم process terminated with status 0 minutes 0 seconds 0 errors error نداشتیم warning هم نداشتیم توتال چه قواسی وقتی execute شد در نقطه minutes نقطه سکند یعنی در مایکرو سکند execute شد در کالکولیشن مایکرو سکند اینجا بر ما نشان نداد. خب این حال ما میخوایم که رن شود بر ما چی را پرینت کرد؟ hello world و اینجا ببینن اکزیکیوشن در 0.013 سکند که بسیار تایم کم است یعنی در نقطه سکند این پروسس ما چی شد؟ اکزیکیوت شد. پرینتف ما گفتیم در داخل از این پرینتف هر چیز را که نوشته کنیم رو بر اسکرین بر ما چی میکنه؟ پرینت میکنه. مثلا hello world by دامیش welcome to my first program in C language. Build error नाम है था run hello world welcome to my first program in C language. Right? This is printf. In all ما میخوایم که assuming که مثلا من نوشته کردم hello world و welcome to my first program the line now به the new line دوباره باز ما گفتیم هر چیزی را که ما در پرینتف نوشته کنیم رو بر اسکرین نشان میده بدون چند اسک سیمبولا که یکی بک اسلش است و یکی هم پرسنتیج است. صحیح که چرا بک اسلش کدام معنا داره اولا رو میفهمیم و پرسنتیج چی معنا داره وقتی که وریبل خواندیم باز وقت میفهمیم. صحیح این حال میریم بک اسلش n ای به این معناست که بعد از hello world یک در لاین جدید مرا ببر در نیو لاین یا در بریک کو هم سیستم بر بریک کو در نیو لاین برو و بعد از بر من نوشته کو ویلکم تو مای فرست پروگرام ببینیم بیلد اند رن هلو ورلد بعد از این ما نیو لاین داده بودیم ببینن که ویلکم تو مای فرست پروگرام در چی آمد در نیو لاین. صحیح به می شکل مثلا اگر بعد از تو ما نیو لاین بتیم automatically پیش از my first program new line में second welcome hello world welcome to my first program in C language همه چی شد بریک شد نه از طریق چی \n ما گفتیم که در داخل printf هر چیز را که ما نوشته کنیم رو برای ما بر اسکرین پرینت میکنه بدون و پرسنتیج ساین بدون از دو ساین. صحیح اینا رو ما میگیم که چرا بکسلش و پرسنتیج بکسلش فهمیدین که هدفش چی است. دیگه مثلا اکثر وقت ما میخوایم که در بین یک تب فاصله داشته باشیم بعد از مای ما میخوایم که یک تب /t تب خو میشناسین در کیبورد رایت اگر بخوایم که بعد از این یک به اندازه یک تب فاصله باشه باز از چی استفاده میکنیم از \t استفاده میکنیم. سعی کنین مای بدون مای و فرست در بین مای و فرست چی است؟ یک تب فاصله است. اوکی؟ مشکل خو نیست؟ کلیر؟ تا فعلا کدام سوال است؟ خب این حال ما سر this was the very first program. Any question؟ خب میریم با ریکارد بعدی را کلوز میکنیم. صحیح؟